به نام خدای مهربان. سلام. تو این ویدیو میخوام در مورد ارتباطات موجودات فرابعدی از طریق هرم ها و اسراری که پشت این قضیه بوده توی زمان مصر باستان خدمتتون توضیحاتی رو ارائه بدم. ببینید، مصریان باستان از هرم ها استفاده میکردن برای ارتباط بهتر و ورود آسان‌تر موجودات فرابعدی به زمین. متوجه شدید؟ و علت این که اون زمان موجودات فرابعدی خب راحت‌تر میتونستن ارتباط بگیرن با اونها و جوری بود که اصلا یه جورای دیگه داشتن با زندگی اونها پیوند میخوردن و واقعا هم خورده بودن دیگه. و حتی مردم عادی و از اون موقع میتونستن ببیننشون و افراد صاحب منصب مثلا خیلی مواقع با اون موجودات خودشون رو هماهنگ میکردن تو تصمیم گیری ها یا توی خیلی مسائل دیگه. این موجودات از طریق در واقع انرژی های خاصی که توسط ساخت خاص هرم ایجاد میشد و شرایطی که از نظر فرکانسی و انرژی ایجاد میشد، این حالت رو میتونستن ایجاد بکنن که ارتباط خودشون رو با اون انسان حفظ بکنن. حالا من میخوام توی این ویدیو اول یه سری دلیلی بهتون بگم، حالا ایشالا اگر شد چه توی این ویدیو چه توی ویدیو بعد بریم داخل هرم یه سری مسائل رو نشونتون بدم و بهتون بگم داستان از چه قراره. اول اینکه ببینید، هرم ها روی نقاط بسیار بالای انرژیایی زمین ساخته شدن. اینجوری نیست که اگر شما مثلا بیاید وسط تهران یا مثلا وسط کابل و بیاید یه سری سنگا رو مثلا روی هم بذارید مثل هرم مثل اون عمل بکنه. نه، اون نواحی که هرم ها ساخته شده دقیقاً نواحی هستن که یک سری به قول معروف شاهرگ های انرژی زمین در حال عبور بودن و وقتی که این هرم ها ساخته می شد این انرژی ها میتونستن وارد هرم میشن و خودش بخشی از تقویت انرژی هرم بود، نه اینکه هرم فقط از انرژی زمین تغذیه میکرد. نه، البته تغذیه که خب منظورم اینه که از انرژی زمین پر میشد، نه اینکه مثلا خودش مصرف بکنه. خب یکیش این بود. دلیل بعدیش اون معماری خاصش بود، اون زوایای خاص و به قول معروف اون زوایای مقدس، اون حالتهای خاصی که توی معماری هرم استفاده شده و از همه مهمتر اون نسبت‌های طلایی هستش که باعث میشد که هرم اون انرژی‌های کیهانی رو جذب بکنن. بالای نوک هرم، حالا عکساشو براتون میذارم، مثل یه ستون انرژیایی بود، مثل یه ستون نور انرژیایی میتونست تو ابعاد بالاتر بره. یعنی این قدر انرژی تجمع پیدا میکرد و قوی میشد. یعنی هم از زمین درش استفاده شده بود، یعنی هم از انرژی زمین و هم از انرژی کیهانی، و بعد اینها رو متمرکز میکرد هرم و بالاش مثل یه ستون نور انرژیایی به سمت ابعاد بالاتر میتونست بره و یکی از رازهای بزرگش این بودش. مورد بعد اینه که هرم ها در واقع با یه سری صورت های فلکی و یه سری ستاره ها همراستا هستن و اینا یه جوری بنای به قول معروف روی زمین که حالا برای استفاده یا مقبره ساخته شده باشه یا همچین چیزی نبوده. اینا اصلا در واقع اصلا بنا برای یه سری مصارف انرژیایی بوده و در واقع هرم ها پورتال های انرژی و دروازه های بزرگ انرژی بودن که با این هدف اصلا ساخته شده بودن و موجودات فرابعدی اصلا از اول توی ساخت هرم ها نقش داشتن. خودشون گفتن اصلا این هرم ها چجوری ساخته بشه و دانش اون زمان اصلا به همچین چیزهایی نمیرسید. در واقع موجودات فرابعدی خودشون سازنده و طراح اصلی این هرم ها بودن، چون خودشون میدونستن که به چه شکل میتونن با زمین ارتباط بهتری برقرار بکنن و اصلا انرژی و ساخت هرم به شکلی بود که اونا بتونن وارد بعد زمین بشن و بتونن حالا با کاهنا یا مدیومای اون زمان ارتباط برقرار بکنن و حالا دانش‌های کیهانی منتقل بشه یا یک سری تصمیماتی گرفته بشه و
از این دست مسائل. پس هرم نکته جالبش اینه که اصلا تا به حال توی هرم هیچ مومیایی پیدا نشده، در صورتی خیلی فکر میکنن که هرم ها مقبره های فراعنه بودن، در صورتی که حتی یک قبر هم اونجا پیدا نشده و اصلا کار هرم این نبوده. هرم در واقع دروازه های بین بعدی بوده. اون زمان به خاطر حالا شرایط زمین که عرض میکنم خدمتتون، موجودات فرابعدی بیشتر میتونستن ارتباط برقرار بکنن با زمینی ها و انسان ها و تمایل بیشتری هم حتی داشتن. یک سری اتفاقات مثبتی تو اون دوران افتاد که بشریت تونست خیلی سریعتر پیشرفت بکنه و نور خودش رو بتونه حفظ بکنه. هرم پس اولا این تصور رو باید اصلاح بکنید که هرم به هیچ عنوان مقبره فرعون نبوده. خیلی اکثرا فکر می‌کنن مقبره بود، بس مقبره نبوده. هرم در واقع ساختی بوده، یک ساختمانی بوده، حالا ساختمان مثل نه ساختمان امروزی، ولی یک شکلی از معماری بوده که باعث تجمع انرژی می شده. نکته بعد اینه که هرم فقط برای موجودات نورانیه، یعنی هرم فقط توانایی ورود موجودات نورانی رو داره. چرا؟ چون به سمت بالاه و به سمت ابعاد بالاه، یعنی به قول معروف شیطان نمیتونه از طریق هرم وارد ذهن بشه به هیچ عنوان، چون اصلا اون انرژی رو نابود میکنن. و هرم طوری طراحی شده که این موجودات فرابعدی اصلا با ساخت خود اونها بوده. گفتم عرض کردم خدمتتون اینکه چطور ساخته بشه واقعا اصلا در سطح دانش مردم اون زمان نبوده. اینه که مردم الان خیلی تعجب میکنن از این همه دقت، از این همه معماری اونم توی اون زمان، به خاطر این بوده که اینا اصلا توسط موجودات فرابعدی بوده، مثل تخت جمشید خودمون. حالا من یه ویدیو جداگانه دیگه با در مورد تخت جمشید صحبت بکنم و بگم خدمتتون که این بنای عظیم و بزرگ خودش اصلا علاوه بر این که انرژی بسیار خاص و عجیب غریبی داره، خودش یک دروازه بین بعدی بوده مثل اهرام مصر و اون حالا چقدر مطالب جالب داره که حالا انشالله توی فرصت دیگه خدمتتون عرض میکنم. و حالا یه سری مدیوهای معروف هم اونجا رفته بودن. حالا چه هرم، حالا در مورد هرم مصر بگم بهتون، دیده بودم مثلا ستون نور انرژیایی که بالای نوک هرم میره تا آسمون رو دیده بودن. مدیوما مدیتیشن کرده بودن اونجا، رفتن توی هرم مدیتیشن کرده بودن، این ستون نور رو دیده بودن و بعضیشون حس کرده بودن که یه سری افراد از اون طریق، یعنی داخل هرم یه سری جاهای خاص هست، حالا بهتون میگم چند تا اتاق بیشتر نیستش ولی تو همون اتاق‌ها اینا شرایطی براشون فراهم میشد که مثلا برون فکنی بکنن، شرایطی فراهم میشد که مثلا بشنن با موجودات فرابعدی صحبت بکنن، اونا رو قشنگ ببینن و خیلی حالا نکات جالبی داره. اهرام مصر گفتم یک دروازه ورود بوده. اما حالا شاید برای شما سوال بشه که خب چرا اینا از اهرام باید استفاده میکردن؟ چرا نمیتونن مثل خیلی موجودات دیگه به راحتی وارد بشن؟ ببینید من حالا چند دلیل خلاصه بهتون بگم، خیلی صحبت به این زمینه زیاده، حالا من چند دلیل خلاصه که بزنم مثل گفتم عرض کنم خدمتتون. اولین دلیلش اینه که ببینید زمین یک الایه متراکمیه و اینو اگر بخوام بیان وارد زمین بشن، ایناشون خیلی فرکانسشون رفته بالا و موجودات در واقع گفتم بعد بالاترن، فرکانس خیلی بالایی دارن. اینها اولا که اگر وارد زمین بشن یه جور خودش تقاضای انرژی رو به هم میزنه، خب به خاطر همین باید بیشتر وارد یه نقاط خاصی میشده. یک دوم اون که زمین برای اونا خیلی متراکم سخته و برای اینکه بخوام وارد زمین بشن باید خیلی فرکانسشون بیارن پایین و این باعث میشد که حتی بخشی از انرژیشون رو از دست بدن. خب و اگر بخواستم اون حالت مادی خودشون رو در دوباره به دست بیارم، منظورم اینه. مورد بعد اینه که ببین زمین به خاطر تجربه خاص انسان خداوند طوری قرار داده که یک لایه فراموشی و جدایی هم درش باشه و یعنی در واقع انسان ها چجوری بهتون میگم، یعنی اصلا نمیتونستن یک لحظه توی این زمین دوام بیارن، همشون از شدت غم در واقع چجوری میگن مثلا از خود بی خود میشدن، از خودشون رو نابود میکردن احتمال زیاد. چرا؟ چون روح انسانی اون عوالم بالا، اون آزادی، اون شرایط فوق العاده رو دیده و وقتی که وارد زمین میشه اون پرده فراموشی که اتفاق میفته
از اون پرده فراموشی که توی انرژی زمین هست گذر میکنه، میتونه تو اینجا بمونه، میتونه در واقع خیلی مسائل براش نو تازه باشه و میبینید که مثلا طرف تا به یه سری درجات فرکانسی نرسه، تا واقعا روحش سبک نشه، یه سری چیزا رو اصلا واقعا طرف نمیتونه درک بکنه و اون مادی میمونه و اون فرد یه فرد کاملا مادیه. خب اینا فرض کنید یه موجود نورانی خب بخواد وارد پرده فراموشی زمین بشه، اونا اذیت میشن. اینم یه دلیل دیگه شه. شاید خیلی نگن این قضیه رو که اینا بخش از قدرت‌های خودشون از دست میدن وقتی بخوان به شکل مادی وارد زمین بشن. و اینم یه دلیل دیگه بوده که اینا برای اینکه بتونن به انسان‌ها کمک کنن، از طریق حالا خواب و رویاهایی که برای یه سری کاهن‌ها به وجود آوردن، اینقدر یعنی این اتفاق افتاد که دیگه براشون مسجل شد و اینا تونستن این دستورالعمل رو برسونن، این ساخت اتفاق بیفته و بعد تونستن ارتباط راحت برقرار بکنن که آثارشون رو داریم میبینیم دیگه توی کتیبه ها، توی نقشانگاره ها و چقدر تونستن ارتباط بگیرن با انسان ها و چقدر جریان بشری رو توی زمین متحول کردن و به سمت نور بردن و سمت مثبت بردن، وگرنه خدا میدونه چه اتفاقاتی میافتاد. مورد بعدی اینه که زمان برای موجودات فرابودی خطی نیست. اینو من قبلا هم عرض کردم خدمتتون و تو ویدیوهای دیگه فکر می‌کنم توضیح دادم. زمان توی بعد زمین توی عالم ماده خطیه و اینا وقتی میخوان وارد زمان خطی بشن خیلی براشون آزار است. یعنی ببینید دارم علتهای مختلف رو براتون میگم که چرا مجبور بودن که یه همچین چیزی بسازن و از این طریق بتونن ارتباط برقرار. مورد بعد اینه که اینها اگر خیلی توی زمین بمونن بخشی از نور خودشون رو از دست میدن، چون اینجا انرژی ها خیلی متراکمه، اصلا فضا نیست که اون انقدر یک سری نورهایی که اون در واقع توی اون بود به دست آوردن. اینا به هر حال در حال پیشرفت و رشدن، اونا رشد پیشرفتشون متوقف نشده و هر چقدر شما بخواید برید بالا بازم جا هست و این که از عجایب خلقت خداوندیه. و اینا وقتی که توی زمین بمونن، خب زمین خودش پر از انرژی های خشم، پر از انرژی های سنگین، غم، نمیدونم تضاد، آشوب، اضطراب اینا هست. اینا اصلا جای اینا نیست. اینا خیلی اذیت میشه براشون، خیلی سنگینه و مجبور بودن که یک در واقع ناحیه‌ای رو ایجاد بکنن که در واقع از این شرایط محفوظ بمونن و بتونن ارتباط بگیرن. البته اینم خدمتتون عرض بکنن اونجوری نبوده که همشون فقط بتونن داخل هرم ارتباط برقرار بکنن و خب اونا هم درجات دارن، اونا هم متفاوت بودن، همشون هم بود 5 نبودن، یه سریاشون بود 4 بودن، یه سریاشون هنوز خیلی بالاتر نرفته بودن و خب اینا حتی میتونستن بیان مثلا توی عموم هم حتی میتونستن بیان و عموم هم از موقع اینا رو میدیدن، به خاطر همین خب بهشون باور داشتن. متوجه علت خیلی از این مسائل نه، ولی خب نه اینکه بالا با هر کس بتونن ارتباط بگیرن. مثلا یه جایی جمعی میشد، اینا مثلا از دور میتونستن خودشون رو نشون بدن و مردم عادی هم اینا رو میدیدن و بعضیشون هم که حالا اونایی که خیلی قدرتشون بالاتر بود و خیلی خاص‌تر بودن، خب نه اونا فقط داخل هرم میتونستن ارتباط برقرار بکنن و بعدش هم میرفتن یا خیلی کم افراد میدیدنشون. ارتباط عادیشون برای غیر مدیوم ها که در واقع افراد عمومی میشه خب خیلی کمتر بود، ولی باز هم به دلایلی که حالا خودشون صلاح میدونستن یه جورایی خودشون نشون میدادن به مردم. موجودات نورانی فرابودی اینا وقتی که توی ابعاد خودشون هستن معمولا با نور و انرژی ارتباط برقرار میکنن، خیلی از کلمه استفاده نمیکنن. اما وقتی که بیان روی زمین اینا بایستی با نماد و کلمه صحبت بکنن. با یک انسان، هرچند اون انسان دیگه به هر حال اگرم مدیوم هم بود بایستی با کلمات باش ارتباط برقرار میکرد و اگر که میخواست روی زمین توی شرایط عادی با اون آدم ارتباط برقرار بکنه. توجهید؟ و خب اینم براشون سنگین بود و هرچند خب اینا قبلا خودشون روی زمین بودن ولی تفاوت زیادی براشون ایجاد شده بود و اونا خیلی متفاوت شده بودن به علت اینکه خب سختشون بود که بتونن دوباره از کلمه استفاده کنن، از جمله استفاده کنن که خب البته میکردن ولی
این بود که اونا خب متفاوت شده بودن، اصلا سیستم ارتباط برقرار کردنشون متفاوت شده بوده و واقعا اونا در اوج جلوی اصل گذشتگی بزرگی میکردن که و از عشق درونیشون بود دیگه، میگم بعد بالایی بودن دیگه. و خب اینا یکی از اصلی ترین دلایلی که یک انسان حتی میتونه اصلا بعد پنجمی بشه و با موجودات فرابودی ارتباط برقرار کنه بحث عشق. من تو ویدیو دیگه خیلی نماد عشق صحبت کردم. عشق نه اینکه مثلا عاشق نمیدونم دختر رو بذاری، نه اصلا عشق به کل کائنات، وجودش از عشق بی قید و شرط لبریز میشه.